مأخذه یوسف صدیق صلوات الله علیه به حبس بز سنین به سبب یاری خواستن از غیر حق و گفتن از کرونی اند ربک مع تقریره. آنچنان که یوسف از زندانی با نیازی خازه سعدانی خاص یاری گفت چون بیرون روی پیش شه گردت امورت مستوی یاد من کن پیش تخت آن عزیز تا مرا هم واخرد زین حبس نیز کی دهد زندانی در اقتناس مرد زندانی یا دیگر را خلاص اهل دنیا جملگان زندانی اند اهل دنیا جملگان زندانی اند انتظار مرگ دار فانی اند جز مگر نادر یکی فردانی تن به زندان جان او کیوانی پس جزای آن که دید او را معین ماند یوسف حبس در بضع سنین یاد یوسف دیو از عقلش سپرد یاد یوسف دیو از عقلش سترد و از دلش دیوان سخن از یاد برد زین گنه کامد از آن نیکو خصال مان در زندان زداور چند سال که چه تقصیر آمد از خورشید داد تا تو چون خفاش افتی در سواد این چه تقصیر آمد از بحر و سحاب تا تو یاری خواهی از ریگ و سراب آم اگر خفاش طبع اند و مجاز یوسفا داری تو آخر چشم باز گر خفاشی رفت در کور و کبود باز سلطان دیده را باری چه بود پس ادب کردش بدین جرم استاد که مساز از چوب پوسیده اماد لیک یوسف را به خود مشغول کرد تا نیاید در دلش زان حبس درد آنچنانش انس و مستی داد حق که نه زندان ماند پیشش نه قسق نیست زندانی وحشتر از رحم ناخوش و تاریک و پرخون و وخم چون گشادت حق دریچه سوی خیش در رحم هردم فضاویت تند بیش اندران زندان ز ذوق بی قیاس خوش شکفت از قرص جسم تو حواس خوش شکفت از قرص جسم تو حواس زان رحم بیرون شدن بر تو درشت می گریزی از زهارش سوی پشت راه لذت از درون دان نز برون ابلهی دان جستن قصر و حسون آن یکی در کنج مسجد مست و شاد وان دگر در باغ ترش و بیمراد قصد چیزی نیست ویران کن بدن گنج در ویرانی است ای میر من این نمی بینی که در بزم شراب مست آنگه خوش شود کو شد خراب گرچه پر نقش از خانه برکنش گنج جو و از گنج آبادان کنش خانه پرنقش تصویر و خیال وین صور چون پرده بر گنج وصال پرتو گنج است و تابش های زر که در این سینه همی جوشد صور همز لطف و عکس آب با شرف پرده شد بر روی آب اجزای کف همز لطف و جوش جان با سمن پردهی بر روی جان شد شخص تن پس مثل بشنو که در افواه خواست کیش بر ماست ای برادر همز ماست زین حجاب این تشنگان کف برست زاب صافی افتاده دور دست آفتابا با چوت و قبله و امام شب پرستی و خفاشی می کنیم سوی خود کن این خفاشان را متار
زین خفاشیشان بخر ای مستجار. این جوان زین جرم زال است و مغیر، که به من آمد ولی او را مگیر. در عماد الملک این اندیشه ها، گشته جوشان چون اسد در بیشه ها. ایستاده پیش سلطان ظاهرش، در ریاض غیب جان طایرش. چون ملایک او به اقلیم الست، هر دمی می شد به شرب تازه مست. اندرون سور و برون چون پرغمی، اندرون سور و برون چون پرغمی. در تن همچون لحد خوش عالمی. او در این حیرت بود و در انتظار، تا چه پیدا آید از غیب و سرار. اسب را اندر کشیدند آن زمان، پیش خارمشاه سرهنگان کشان. الحق اندر زیر این چرخ کبود، آنچنان کره به قد و تگ نبود. میرو بودی رنگ او هر دیده را، مرحب آن از برق و مه زاییده را. مرحبان از برق و مه زاییده را، همچون مه همچون عطارد تیز رو. گویی سرسر علف بودش نجو. ماه عرصه آسمان را در شبی، میبرد اندر مسیر و مذهبی. چون به یک شه مهبری دبراج را، از چه منکر میشوی معراج را. صد چو ماه است آن عجب در یتیم، که به یک ایماع او شد مهد و نیم. آن عجب کو در شکاف مه نمود، هم به قدر ضعف حس خلق بود. کار و بار انبیا و مرسلون، هست از افلاک و اخترها برون. تو برون رو همز افلاک و دوار، وانگهان نظاره کن آن کار و بار. در میان بیزهی چون فرخها، نشنوی تسبیح مرغان هوا. معجزات اینجا نخواهد شرح گشت، زسب و خارمشاه گو و سرگذشت. آفتاب لطف حق بر هر چه تافت، از سگ و از اسب فر کهف یافت. تا به لطفش را تو یکسان هم مدان، سنگ را و لعل را داد و نشان. لعل را زان هست گنج مقتبس، سنگ را گرمی و تابامنی و بس. آنکه بر دیوار افتد آفتاب، آنچنان نود کذاب و استراب. چون دمی حیران شد از وی شاه فرد، روی خود سوی عماد الملک کرد. که اچی بس خوب اسبی نیست این، از بهشت است این مگر نه از زمین. پس عماد الملک گفتش ای خدیو، چون فرشته گردد از میل تو دیو. در نظر آن چاوری گردید نیک، بس گش و رعناس این مرکب ولیک. هست ناقر هست ناقص آن سر اندر پیکرش، چون سر گاو است گویی آن سرش. در دل خارمشه این دم کار کرد، اسب را در منظر شه خار کرد. چون قرز دلاله گشت و واصفی، از سگ از کرباس یابی یوسفی. چون که هنگام فراق جان شود، دیو دلال در ایمان شود. پس فرو شد ابله ایمان را شتاب، پس فروشد ابله ایمان را شتاب. اندر آن تنگی به یک ابریق آب، وان خیالی باشد و ابریق نی. قصد آن دلال جز تخریق نی. این زمان که تو صحیح و فربهی، صدق را بهر خیالی می دهی. می فروشی هر زمانی در کان،
همچو طفلی می ستانی گردگان، پس دران رنجوری روز اجل، نیست نادر گر بود اینت عمل. در خیالت صورتی جوشیده‌ای، همچو جوزی وقت دق پوسیده‌ای، هست از آغاز چون بدران خیال، لیک آخر می شود همچون هلال. گر تو اول بنگری چون آخرش، فارغ آیی از فریب فاطرش. جوز پوسیده است دنیا ای امین، امتحانش کم کن از دورش ببین. شاه دیدان اسب را با چشم حال، وان عماد الملک با چشم معال. چشم شه دو گز همی دید از لغز، چشم شه دو گز همی دید از لغز. چشم آن پایان نگر پنجاه گز، آنچه سرمست آنکه یزدان می کشد. کس پس صد پرده بیند جان رشد. چشم مهتر چون به آخر بود جفت، پس بدان دیده جهان را جیفه گفت. زین یکی زمش که بشنود و حسب، پس فسرد اندر دل شه مهر اسب. چشم خود بگذاشت و چشم او گزید، هوش خود بگذاشت و قول او شنید. این بهانه بود آن دیان فرد، از نیاز آن در دل شه سرد کرد. در ببس از حسن او پیش بسر، آن سخن بود در میان چون بانگ در. پرده کرد آن نکته را بر چشم شه، که از آن پرده نماید مه سیه. پاک بناوی که بر سازد حسون، در جهان غیب از گفت و فسون. بانگ دردان گفت را از قصر راز، تا که بانگ واشده است این یا فراز. بانگ در محسوس و در از حس برون، تبصرون این بانگ و در لا تبصرون. چنگ حکمت چون که خوش آواز شد، تا چه در از روز جنت باز شد. بانگ گفت بد چو در وا می شود، از سقر تا خود چه در وا می شود. بانگ در بشنو چو دوری از درش، ای خنک او را که وا شد منظرش. چون تو می بینی که نیکی می کنی، بر حیات و راحتی بر می زنی. چون که تقصیر و فسادی می رود، آن حیات و ذوق پنهان می شود. دید خود مگذار از دید خسان، که به مردارت کشند این کرکسان. چشم چون نرگس فرو بندی که چی، هین عصا ام کش که کورم ای اچی. وان عصا کش که گزیدی در سفر، خود ببینی باشد از تو کورتر. دست کورانه به حبل الله زن، جز برم رو نهی از زانی متن. چیز حبل الله رها کردن هوا، کین هوا شد سرسری مرعاد را. خلق در زندان نشسته از هواست، مرغ را پرها ببسته از هواست. ماهی اندر تابه گرم از هواست، رفته از مستوریان شرم از هواست. خشم شهنه شعله نار از هواست، چارمیخ و هیبت دار از هواست. شهنه اجسام دیدی بر زمین، شهنه احکام جان را هم ببین. روح را در غیب خود اشکنجه هاست، لیک تا نچهی شکنجه در خفاست. چون رهیدی بینی اشکنجه و دمار، زان که زد از زد گردد آشکار. آن که در چه زاد و در آب سیاه، او چه داند لطف دشت و رنج چاه. چون رها کردی هوا از بیم حق، در رسد سغراق از تسلیم حق.
لا تترق في هواك سلسبيل من جناب الله نهو السلسبيل لا تكن توع الهوى مثل الحشيش ان ظل العرش اولى من عریش. گفت سلطان اسب را واپس برید، زودتر زین مظلمه بازم خرید. با دل خود شه نفرمود این قدر، شیر را مفریب زیر رأس البقر. پای گاو اندر میان آری زداو، رو ندوزد حق بر اسبی شاخ گاو. بس مناسب صنعت از این شهره زو، کی نهد بر جسم اسب و عضو گاو. زاو ابدان را مناسب ساخته، قصرهای منتقل پرداخته. در میان قصرها تخریجها، از سوی این سوی آن سهریجها. و از درونشان عالمی بی منتها، در میان خرگهی چندین فضا. گهش و کابوسی نماید ماه را، گه نماید روز قهر چاه را. قبض و بست چشم دل از ذوالجلال، دم به دم چون می کند سحر حلال. زین سبب درخواست از حق مصطفی، زشت را هم زشت و حق را حق نما. تا به آخر چون بگردانی ورق، از پشیمانی نافتم در قلق. مکه کرد آن عماد الملک فرد، مالک الملکش بدان ارشاد کرد. مکر حق سرچشمه این مکرهاست، قلب بین اسبعین کبریاست. آن که سازد در دلت مکر و قیاس، آبتشی داند زدن اندر پلاس.